کریم پیندود صاحبخونه جوابش کرد، اساسش هم ریخته بود تو کوچه خندق آباد. یکی از مواردی که حضرت مهدی علیه السلام آصف کریم ملاقات کرد همینجا بود. حضرت فرمود آصف کریم چیه؟ گفت آقا خودتون که میدونی شناخت حضرت اساس صاحبخونه ریخته تو گل و برف و بارون. مدتی جوابش کرده بود، خونه گیرش نیامده بود، صاحبخونه عصبانی شد اساسش. حضرت فرمود اگه طالب مایی باید این مصائب دنیا رو صبر کنی، اگه ما رو میخوای باید صبر کنی. ولی یه چیزی گفت که حضرت مهدی علیه السلام تبسم کرد، گفت درست آقا، ولی این مصیبت مستعجلی، مصیبتی که شما خانواده‌ام نداشتید. حضرت تبسم کردن، فرمودن ان شاء الله درست میشه. همون فردا یه تاجری خواب ببینه حضرت میفرمون برو خونه رو برای آصف کریم بخر. تا این میاد در میزنم یه آقا خونه رو میخوام برای آصف کریم بخرم، اون صاحبخونه اولی بنا میکنه گریه کردم. میگه برای چی گریه میکنی؟ من دارم امام زمان خواب دیدم، به امام زمان گفته بودم که من خونه رو بفروشم، یکی بفرسته بیاد، حالا شما رو امام زمان فرستاد. همه کارا رو باید با امام زمان درست کرد.